اگر چنانچه ما یه وقتی سلاح هسته‌ای می داشتیم معلوم بود که هرگز امکان نداشت اون رو به کار ببریم در هیچ جا، چون قطعا حرامه. تولید سلاح هسته‌ای خلاف شرعه. اگر ایران به اون سمت ها هل بدن، وقت تقصیر ایران نیست، تقصیر اوناییست که هل دادن که در شرایط عادی ایران اصلا چنین نیتی و چنین برنامه‌ای نداره. الفتوى تصدر في المستجدات، فأنا أعتقد إذا كان التصرف في الأمريكي والصهيوني تصرف خطير، أنا أعتقد ربما يستلزم فتوى جديدة. إيران اليوم ممكن أن تتخطى الخط الأحمر إذا ما أردنا أن نقول، يعني يكون لديها كل ما تحتاجه لصناعة القنبلة الذرية دون تصنيعها. شما اگر این توانمندی رو داشته باشین میتونی در واقع تو منطقه نشون بدی که آقا میتونم من در واقع اگر اینجوری شما اینقدر بخواید تون برید ممکنه. برنامه هسته‌ای ایران در کنار نتایج عملیاتی مفاهیم جدیدی رو وارد ادبیات سیاسی کرده که به اصطلاح فتوای هسته‌ای مقام اول حکومت از مهمترین اونهاست. در بین سطور جدید قصد بررسی این مفهوم یا میزان جدی گرفته شدن اون رو در جامعه جهانی نداریم، اما شواهدی رو مرور می‌کنیم که نشون میدن حکایت فتوای هسته‌ای در داخل ایران و در حلقه‌های حکومتی تا چه حد جدی گرفته میشه. States like these and their terrorist allies constitute an axis of evil, arming to threaten the peace of the world by seeking weapons of mass destruction. These regimes pose a grave and growing danger. جورج بوش رئیس جمهور وقت آمریکا 20 سال پیش این جملات رو با نام بردن از عراق، ایران و کره شمالی و در زمانی معنیدار بیان کرد. حدود 4 ماه پس از حمله نظامی به افغانستان و در حالی که تحلیلگران هنوز مطمئن نبودند که هدف حمله بعدی قرار عراق باشه یا ایران. در چنین فضایی نگرانی از امکان حمله آمریکا به وضوح در میان مقام‌های ایرانی افزایش یافته بود. نگرانی وقتی اوج گرفت که در 23 مرداد 81 فعالیت‌های هسته‌ای ایران در تأسیسات هسته‌ای نطنز و تأسیسات آب سنگین عراق افشا شد که واکنش هشدارآمیز آمریکایی‌ها رو به دنبال داشت. پس از این تحولات حکومت ایران انکار تلاش برای دستیابی به سلاح‌های هسته‌ای رو در دستور کار قرار داد. این انکار در مسیرهای مختلفی صورت گرفت و یکی از اونها گفتمان سیاسی آیت الله خامنه‌ای بود. تصمیم‌هایی که گرفته از همه بر مروری بر مندرجات پایگاه اطلاع رسانی رهبر ایران در اون مقطع نشون میده گفتمان علی خامنه‌ای در موضوع هسته‌ای در ابتدا بر تکرار ساده این مضمون تمرکز داشته که ادعاهای غرب در مورد اهداف برنامه صحت ندارند، ولی به تدریج مضمون دیگه‌ای در سخنرانی‌های آیت الله خامنه‌ای برجسته شد که عبارت بود از ناهمخوان دونستن سلاح‌های هسته‌ای با اصول اعتقادی نظام. آقای خامنه‌ای درست فردای روز حمله آمریکا و متحدانش به عراق لازم دونست بر این روایت تاکید کنه. اینی هم که بگن جمهوری اسلامی دنبال سلاح شیمیایی و دنبال بمب اتم، اینم دروغ محض. اگر کسانی اهل بمب اتم باشن ممکنه یکیش هم دنبال کنن برسن به بمب اتم. ما اهل بمب اتم نیستیم، ما با بمب شیمیایی مخالفیم، با اصول ما این چیزا موافق نیست. او در 15 مرداد 82 در شرایطی که حکومت صدام حسین سرنگون شده و تردید در مورد آینده بالا گرفته بود، هشدار داد که در دوران ریاست جمهوری جورج بوش تهدیدها لحن و زبان دیگه‌ای گرفته. آیت الله خامنه‌ای گفت نظام در وضعیت جدید باید قدرت خودش رو زیاد کنه، ولی در این مسیر سلاح هسته‌ای کاری از پیش نمیبره. او ادامه داد ما اصلاً منطقاً و مبناً با سلاح‌های کشتار جمعی به این شکل موافق نیستیم. آقای خامنه‌ای در مناسبت‌های دیگه هم به بیان صحبت‌های کم و بیش مشابه پرداخت.
در عین حال از مقطعی مشخص مقام‌های ایران این نوع سخنان رو در تبلیغات جهانیشون فتوای حرمت سلاح‌های هسته‌ای نامیدن. شاید بشه پاییز 83 رو زمان تولد رسمی این روایت دونست. حسن روحانی دبیر وقت شورای عالی امنیت ملی و مسئول مذاکرات هسته‌ای در اون مقطع توضیح میده در گفتگو با قدرت‌های اروپایی تصمیم گرفته اظهاراتی از آیت الله خامنه‌ای در خطبه‌های نماز جمعه تهران رو فتوایی علیه سلاح‌های هسته‌ای معرفی کنه. تهمت میزنن که میخوان سلاح اتمی درست کنن. نه آقا، ما به فکر سلاح اتمی نیستیم. من بارها گفتم سلاح اتمی ما این ملت هست. سلاح اتمی ما این جوانان. ما سلاح اتمی نمیخوایم. سلاح اتمی تولیدش، نگه داشتنش و به کار بردنش هر کدام یک اشکالی داره. نظر شرعی خودمون هم که ما گفتیم روشن و همه میدارن. آقای روحانی میگه در جلسه با وزرای امور خارجه فرانسه، بریتانیا و آلمان در 23 آذر 83 همین سخنان نماز جمعه رو که تفاوت خاصی هم با اظهارات مشابه قبلی نداشت، فتوای رهبری و یک تضمین عینی در مورد اهداف برنامه هسته‌ای ایران عنوان کرده. حسن روحانی در اردیبهشت 91 روایت میکنه که به اروپایی‌ها گفته ایشان فتوا دادند و دستیابی به بمب را حرام اعلام کردند. این فتوا برای ما از NPT و پروتکل الحاقی هم مهمتر است. یعنی از هر قانون دیگری برای ما مهمتر است. روحانی تصریح داره در مذاکرات من خودم به ذهنم رسید که مسئله فتوا را بیان کنم و هماهنگی خاصی نشده بود. شخص آقای خامنه‌ای هم در مناسبت‌های خاص خطاب به مقام‌های خارجی حرف‌های مشابهی زد. مثلا در 22 دی 86 در دیدار با محمد البرادعی مدیر کل وقت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفت جمهوری اسلامی ایران بارها اعلام کرده که از لحاظ شرعی و مبنایی با ساخت و کاربرد سلاح هسته‌ای مخالف است. او بعداً تلاش کرد همین موضوع رو با ادبیات فقهی بیان کنه، با اشاره به آیه‌ای از قرآن که از بین بردن زراعت و نسل رو فساد در زمین دونسته. ما اعتقاد به بمب اتم نداریم، به سلاح اتمی نداریم، دنبالش هم نخواهیم رفت. بر طبق مبانی ما، مبانی اعتقادی ما، مبانی دینی ما، به کار بردن این گونه وسایل کشتار جمعی اصلا ممنوعه، حرامه. این ضایع کردن حرث و نسله که قرآن او رو ممنوع کرده. ما دنبال این نمیریم. با وجود همه این سوابق، چیزی که در گفتمان رسمی حکومت به عنوان فتوا علیه سلاح‌های هسته‌ای مورد اشاره قرار میگیره، جملاتی از پیام آیت الله خامنه‌ای به یک گردهمایی در 28 فروردین 89 تحت عنوان نخستین کنفرانس بین‌المللی خلع سلاح و عدم اشاعه بوده که با حضور تعدادی مهمان خارجی در تهران برگزار شده. یعنی این جملات که به اعتقاد ما افزون بر سلاح هسته‌ای دیگر انواع سلاح‌های کشتار جمعی نظیر سلاح شیمیایی و سلاح میکروبی نیز تهدیدی جدی علیه بشریت تلقی می‌شوند. ما کاربرد این سلاح‌ها را حرام و تلاش برای مسئولیت بخشیدن ابنای بشر از این بلای بزرگ را وظیفه همگان می‌دانیم. این پیام زمانی صادر شد که معلوم بود پرونده هسته‌ای ایران در شورای امنیت به سمت بحرانی بی سابقه میره. یعنی چند هفته مونده به صدور شدیدترین قطعنامه هسته‌ای شورای امنیت به شماره 1929 که با رأی مثبت قدرت‌های غربی چین و روسیه در 19 خرداد 89 به تصویب رسید. قطعنامه جدید گذشته از تحریم سپاه و شرکت کشتیرانی، بازرسی تمام محموله‌های هوایی و دریایی ایران یا حتی توقیف و انهدام محموله‌های دریایی اون رو در آب‌های آزاد مجاز می‌کرد و جلوی تأسیس شعب تازه بانک‌های ایرانی رو در خارج می‌گرفت. این قطعنامه همچنین کلیه فعالیت‌های مرتبط با موشک‌های بالستیک رو ممنوع می‌کرد. به دنبال انتشار پیام آقای خامنه‌ای در 28 فروردین، وزارت خارجه اعلام کرد با توجه به اهمیت مفاد این پیام و به منظور روشنگری افکار عمومی کشورهای جهان، متن پیام برای نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد ارسال می‌شود تا به عنوان سند شورای امنیت و سند مجمع عمومی سازمان ملل به ثبت برسد. به این ترتیب پیامی برای ثبت به عنوان سند سازمان ملل انتخاب شد که مشخصاً کاربرد سلاح‌های هسته‌ای رو حرام می‌دونست. اون هم در شرایطی که بعضی اظهارات آیت الله خامنه‌ای در سالهای قبل ساختن این سلاح‌ها رو هم بدون توجیه دونسته بودند
اظهاراتی که البته مشابه اونها در سالهای بعد هم تکرار شدند. هم ساختنش غلطه، هم نگه داشتنش غلطه، چون به کار بردنش حرامه. کالایی رو انسان محصولی رو بسازه که نمیتونه او رو به کار ببره، باید همونجا بمونه، یعنی حرام قطعا. یعنی اگر چنانچه ما یه وقتی سلاح هسته‌ای می داشتیم، معلوم بود که هرگز امکان نداشت اون رو به کار ببریم در هیچ جا، چون قطعا حرامه طبق موازین اسلامی. خب چیزی که حرامه چرا انسان خرج کنه بسازه؟ چرا خرج کنه نگه داره؟ چون نگهداریش هم خیلی خرج داره. اینایی که دارن. موضع رسمی حکومت ایران همواره این بوده که فتوای هسته‌ای آقای خامنه‌ای از شفافیت لازم برخورداره و جای تردید در مورد سیاست‌های نظام باقی نمیگذاره. با وجود این، با گذشت بیش از یک دهه از انتشار این اصطلاحاً فتوا، به نظر میرسه که حتی بین حامیان حکومت در مورد محتوا، تفسیر یا مدت اعتبار اون اختلاف نظر وجود داره. فعالان مدافع نظام در فضای مجازی در سالهای اخیر نمونه‌های چشمگیری رو از این اختلاف نظر به نمایش گذاشتن. نمونه جنجالی در 3 دی 1400 جلب توجه کرد که یک کاربر حزب اللهی جمله‌ای از پیام 9 شهریور 91 آیت الله خامنه‌ای رو به مهمانان خارجی اجلاس غیرمتعهدها در تهران بدون اشاره به گوینده اون توییت کرد، با این مضمون که سلاح هسته‌ای نه تامین کننده امنیت و نه مایه تحکیم قدرت سیاسی است، بلکه تهدیدی برای این هر دو است. حوادث دهه 90 قرن 20 نشان داد که داشتن این تسلیحات نمیتواند رژیمی مانند شوروی سابق را هم حفظ کند. به این توییت جمع عظیمی از کاربران حامی نظام واکنش منفی نشون دادند. از میان این کاربران عده‌ای جمله توییت شده رو با الفاظی چون فلسفه بافی، ضعیف و سخیف، احمقانه، مخالف نظر ولی فقیه و مشابه نظرات خوارج توصیف کردند. تعدادی از کاربران جمله رو نشون دهنده بیسوادی یا عدم اطلاع گوینده دونستند یا او رو از اظهار نظر در موضوعات فراتر از فهم خودش برحذر داشتند. کسانی هم به توییت کننده توهین‌های شدید کردند. قابل تأمل اون که حتی وقتی نویسنده توییت یادآوری کرد چیزی که نوشته سخن ولی فقیه، حملات کاربران حامی نظام با توجیهات متنوع ادامه پیدا کرد. مثلا با ذکر اینکه آقای خامنه‌ای صرفاً با کاربرد سلاح هسته‌ای مخالفه، یا اینکه او گفته سلاح هسته‌ای به درد رژیمی مانند شوروی سابق نمیخوره و نه حکومت ایران. از همه مهمتر اما پاسخهایی با این مضمون واحد بودند که سخن مطرح شده در گذشته موضوعیت داشته و دیگه نداره. ماجرایی که نقل شد تنها یک مطالعه موردی از دیدگاه‌های طیفی از مدافعان نظامه که برداشت اونها از برنامه هسته‌ای در خلأ شکل نگرفته. واقعیت اینه که علیرغم مواضع رسمی حکومت، بسیاری از فعالان یا چهره‌های حکومتی در مناسبت‌های گوناگون به بیان سخنانی پرداختند که نشون میدن اون چه فتوای هسته‌ای رهبر انقلاب عنوان شده رو تغییرناپذیر نمیدونن. فتوایی که در نگاه اونها چه بسا مانند طیفی از مواضع رسمی دیگه ریشه در محظوریت‌های رهبری داشته و نه اصول ثابت نظام که شاید شناخته شده ترینشون اوجب واجبات دونستن حفظ نظام باشه. از میان اشارات مسئولین به امکان انقضای فتوای هسته‌ای، سخنی از محمود علوی وزیر اطلاعات دولت روحانی از شهرت خاص برخوردار شد. مقام معظم رهبری صراحتاً در فتواشون فرمودن که تولید سلاح هسته‌ای خلاف شرعه و عرض خدمتتون جمهوری اسلامی سراغ اون نمیره و اون رو عرض حرام میدونه. اما عرض خدمتتون یک گربه رو اگر تو گوشه گیر بیارن ممکنه رفتاری بکنه که گربه‌ای که آزاده اون رفتار رو انجام نمیده. اگر ایران به اون سمت ها هل بدن، وقت تقصیر ایران نیست، تقصیر اوناییست که هل دادن که در شرایط عادی ایران اصلاً چنین نیتی و چنین برنامه‌ای نداره. به این سخنان طیفی از رسانه‌ها و مسئولان انتقاد کردند. محمود واعظی رئیس دفتر رئیس جمهور وقت هم گفت که حسن روحانی به آقای علوی تذکر داده. ولی علیرغم این واکنش‌ها بودند کسانی که در اعلام حمایت از موضع وزیر اطلاعات تردید نکردند. از جمله احمد بخشایش اردستانی
عضو اسبق کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس که در 27 بهمن 99 گفت فتوای دینی بنا به اقتضاعات و شرایط زمانی و مکانی تغییر پیدا می‌کند. لذا همانطور که مقام معظم رهبری در یک بازه زمانی و با توجه به شرایط سیاسی، دیپلماتیک و امنیتی مربوط به پرونده فعالیت‌های هسته‌ای ساخت سلاح اتمی را حرام دانستند، می‌توان در شرایط دیگری این فتوا را تغییر داد. احمد بخشایش تصریح کرد ساخت سلاح هسته‌ای تنها راه حل جمهوری اسلامی ایران برای خروج از چالش‌ها و بنبست‌های سیاسی، دیپلماتیک و امنیتی مربوط به برجام و پرونده فعالیت‌های هسته‌ای است. در روزهای منتهی به گفتگوی خبرساز وزیر اطلاعات، البته اشارات دیگری هم به امکان تغییر فتوای هسته‌ای صورت گرفته بود. از جمله امیر موسوی مدیر مرکز مطالعات استراتژیک و روابط بین‌الملل نزدیک به سپاه در اظهاراتی مختلف بر این موضوع تاکید داشت. او مثلا یک هفته قبل از صحبت‌های محمود علوی در گفتگو با بخش عربی شبکه راشا تودی وابسته به دولت روسیه در مورد دورنمای تغییر فتوای هسته‌ای گفت: در مکتب اهل بیت علمای مجتهد مثل امام خامنه‌ای فتوایی که صادر می‌کنند برای شرایط مشخصی است. اگر این شرایط تغییر کند، چه بسا فتوا هم تغییر کند. آقای موسوی در این حال اطمینان داد که تهران در رویارویی با دشمنان خود برگ‌های متعددی در دست دارد که برگ هسته‌ای آخرین آنهاست و ابراز امیدواری کرد که برای به پایان رساندن کار اسرائیل اساساً نیازی به سلاح هسته‌ای نباشد. امیر موسوی 2 روز قبل از اون هم لازم دیده بود در مصاحبه‌ای جداگانه احتمال تغییر فتوای هسته‌ای رو یادآوری کنه. لأن الفتوى ليست ثابتة حسب الفقه الجعفري في مذهب أهل البيت. الفتوى تصدر في المستجدات. فأنا أعتقد إذا كان التصرف في الأمريكي والصهيوني تصرف خطير، أنا أعتقد ربما يستلزم فتوى جديدة. شاید این یادآوری کلی بی مناسبت نباشه که چهره‌های نزدیک به حکومت ایران با وجود احتیاط در مواجهه با شبکه‌های انگلیسی زبان معمولاً هنگام گفتگو به زبان عربی با بی‌پروایی بیشتری از برنامه هسته‌ای حرف زدن. حرف‌هایی که به ندرت در رسانه‌های غربی بازتاب داشتن ولی بعضاً زیرنویس انگلیسی شدن و جنجال آفریدن. عماد آبشناس از چهره‌های متعددیه که به همین شیوه هر از گاه خبرساز شده. او در زمان ریاست جمهوری محمود احمدی نژاد مدیر مسئول ایران دیلی، روزنامه انگلیسی دولت ایران بود، هرچند الان نماینده و مدیر منطقه خبرگزاری اسپوتنیک وابسته به دولت روسیه است. إنها لا تريد أن تصل إيران إلى القنبلة النووية. إيران أيضا لا تريد أن تصل إلى القنبلة النووية، ولكن إيران اليوم ممكن أن تتخطى الخط الأحمر إذا ما أردنا أن نقول، يعني يكون لديها كل ما تحتاجه لصناعة القنبلة الذرية دون تصنيعها. يعني تصنيعها ممكن أن يحتاج إلى وهذا دكتور عماد ما كنت أود سؤالك عنه قبل أن نفقد الاتصال معك. مدیر منطقه‌ای خبرگزاری روسی اسپوتنیک در سایت فارسی اون هم مقالات متعددی رو در دفاع از همین ایده منتشر کرده. آقای آبشناس از جمله در مقاله‌ای در 3 بهمن 98 تاکید کرد بسیاری امروزه در ایران به این نتیجه رسیدند که باید به سمت و سوی ساخت تسلیحات بازدارنده هسته‌ای پیش رفت. او بعد از احتمال تغییر فتوای هسته‌ای نوشت: باید نشست و دید آیا بدعهدی‌ها و رفتار اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها می‌تواند منجر به آن شود که رهبری تصمیم بگیرد فتوای خود را بنا به اقتضاعات زمانه تغییر دهد یا نه. 2 روز بعد از انتشار این دیدگاه، سایت تابناک نزدیک به محسن رضایی دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام هم لازم دید یادآوری کنه برخی تحلیلگران داخل و خارج از ایران تأکید بر عدم ساخت و توسعه سلاح هسته‌ای را در محیط ناامن کنونی و به ویژه در جهان پسا اوباما عقلانی نمی‌دانند و به چند دلیل معتقدند لازم است ایران برای بازدارندگی هسته‌ای دکترین دفاعی خود را بازطراحی کند. تابناک سپس از مخاطبانش خواست نظر بدن که آیا ایران باید جدی به دنبال بازدارندگی هسته‌ای باشد یا خیر. سوالی که البته مخاطبان از زوایای مختلفی به اون پاسخ دادند، ولی نشون میداد که تولید سلاح هسته‌ای در نگاه طراحان بحث حرام شرعی تلقی نمیشه، چرا که اگر میشد پرسیدن نظر مردم در موردش قابل مقایسه با مثلا نظرسنجی در مورد مجاز شدن مصرف الکل در یک رسانه رسمی جمهوری اسلامی ایران بود.
رد پای چنین رویکردی به خط قرمزهای ادعایی در مواضع کارشناسان نزدیک به شخص آیت الله خامنه‌ای هم قابل مشاهده بوده. مثلا مواضع محمد جمشیدی، کارشناس معتمد دفتر رهبری در حوزه مسائل آمریکا، که سایت آقای خامنه‌ای مکرراً تحلیل‌هاش رو در قالب مقالات و مصاحبه‌های اختصاصی منتشر کرده. یه دونه دیگه هم بگم آقای جمشیدی که در زمان ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی معاون امور سیاسی دفتر رئیس جمهور شده، خاصیت برنامه هسته‌ای رو تولید برق نمیدونه و تاکید داره که بحث دستیابی به سلاح هسته‌ای تابو نیست. ایران نه سلاح اتمی دارد و نه برنامه‌ای و اراده‌ای برای ساخت اون داره. اما شما اگر این توانمندی رو داشته باشی میتونی در واقع تو منطقه نشون بدی که آقا میتونم من در واقع اگر اینجوری شما انقدر بخواید تون برید ممکنه. ببینید اینا تابو نیست در روابط بین الملل حرف زدن از این بحثا، چون اینا ابزار قدرت، اینا ابزارها هست، اما میایم اینا رو تقلیل میدیم به دعوا اینکه آقا خب برقو از اون ور میگیریم، برقو از این ور میگیریم. آقا این برق و اینها من به عنوان روابط بین المللی میگم ما خوبه برید انجام بدید، اما ارزش راهبردی داره این برنامه‌ها. تبصره زدن تلویحی یا صریح به اونچه فتوای هسته‌ای نامیده میشه در اغلب موارد در قالب نوعی هشدار راجع به اقدامات آینده بوده. با وجود این بعضاً نگاهی هم به اقدامات گذشته داشته. نمونه‌ای مشهور از این رویکرد مصاحبه 6 آذر 1400 فریدون عباسی دوانی، رئیس اسبق سازمان انرژی اتمی، با ایران روزنامه رسمی دولت بوده. آقای عباسی در اظهاراتی به مناسبت سالگرد ترور محسن فخریزاده، رئیس سابق سازمان پژوهش و نوآوری وزارت دفاع و چهره پشت پرده برنامه هسته‌ای گفت: تحفظ ما درباره سلاح هسته‌ای بر اساس فتوای صریح رهبر معظم انقلاب بر حرمت سلاح هسته‌ای کاملا مشخص است. منتها فخریزاده این سیستم را ایجاد کرده بود و مسئله اش هم فقط دفاع از کشور خودمان نبود، زیرا کشور ما پشتیبان جبهه مقاومت است و وقتی شما وارد این مسائل بشوید صهیونیست‌ها حساس می‌شوند. فقط هم آقای فخریزاده نبود. انتشار این سخنان در روزنامه دولت طبیعتاً بازتاب رسانه‌ای گسترده‌ای داشت. در واکنش روزنامه ایران نوشت در مصاحبه فریدون عباسی به هیچ گونه تلاش برای تولید سلاح هسته‌ای اشاره نشده، اما بعد ویدیویی رو به عنوان اصل صحبت‌های آقای عباسی منتشر کرد که ابهامات رو افزایش داد. 6 ماه انجام میدن. چرا؟ چون هم ارتباطات دانشگاهی دارن، سازماندهی میکنن. مشکل این بود که در ویدیو اثری از جملات خبرساز قبلی وجود نداشت، در حالی که این جملات نه تنها در متن مصاحبه ایران اومده بودند که همزمان و حتی بعد از انکار این روزنامه همچنان در سایت اون وجود داشتند. از سوی دیگه جملاتی که به عنوان اصل صحبت‌های فریدون عباسی در مورد فعالیت‌های آقای فخریزاده منتشر شدند، در متن کامل مصاحبه روزنامه ایران وجود نداشتند. در نتیجه مشخص نبود ویدیوی جدید چه زمان ضبط شده یا اساساً چرا مدیران روزنامه دولت اون رو نافی جملات شفاف آقای عباسی در همین روزنامه میدونن. به هر ترتیب محسن فخریزاده تنها چهره سابق برنامه هسته‌ای ایران نبود که روایت اطرافیان از فعالیت‌هاش با توصیفات رسمی حکومت از این برنامه تفاوت داشت. حداقل یک روایت خبرساز دیگه از همین نوع رو همسر مصطفی احمدی روشن رسانه‌ای کرد. از دیگر دستاندرکاران برنامه هسته ایران که در 21 دی 90 ترور شد. فاطمه کاشانی در 20 دی 91 در گفتگو با خبرگزاری تسنیم شوهرش رو از شاگردان عزیزالله خوشوقت از روحانیون پرنفوذ در محافل حکومتی معرفی کرد و گفت: همسرم یک بار پیش آیت الله خوشوقت رفته بودند و از ایشان پرسیده بودند که ظهور چقدر نزدیک است. آقای خوشوقت فرموده بودند این بستگی به این دارد که شما در نطنز چه کار می‌کنید. هرچند گوینده توضیح بیشتری در مورد ارتباط غنیسازی اورانیوم در سایت نطنز و ظهور امام 12 نمیداد، اما به نظر می رسید آقای خوشوقت به نوعی سرنوشت فعالیت‌های حساس هسته ایران رو در اونچه جنگ آخر زمان خونده میشه مؤثر می دونسته. عزیزالله خوشوقت که 2 اسفند 91 درگذشت پدر عروس آیت الله خامنه‌ای بود و روایت‌های متنوع از نفوذ فکری منحصر به فرد او بر شخص آقای خامنه‌ای حکایت داشتند. این رهبر بزرگوارمون رو که حتی در جلسات خصوصیشون به ما گفتند که یعنی به جمعی که بودن گفتن طوفان‌ها زیاده، به یه جایی وصل بشید، علم نمیتونه آدم رو نگه داره.
به یه کوهی باید تکیه کرد، به یه حقیقتی. این ادعاها و قیل و قالها به جایی نمیرسه. به یه حقیقتی آدم باید دست بیابد. دوستان گفتن که کجا بریم، دامن کی رو بگیریم. ایشون اسم مبارک حضرت آیت الله خوشبخت رو بردن. روایتی با همین مضمون در سایت آیت الله خامنه‌ای هم بازنشر شده که طبیعتاً به معنی تایید نقل قول کاظم صدیقیه. در 2 دهه اخیر در مورد محاسبات هزینه و منفعت برنامه هسته ایران و آینده اون دیدگاه‌های به شدت متفاوتی وجود داشته. در این برنامه قصد پرداختن به چنین دیدگاه‌هایی یا ارزیابی استدلال‌های موافقان و مخالفان سلاح اتمی رو نداشتیم. مجموع محاسبات حکومت در عرصه‌های اقتصادی، امنیتی و دیپلماتیک البته تاکنون باعث فراز و نشیب‌های زیادی در برنامه هسته‌ای شده و بعداً هم ممکنه این برنامه رو به مسیرهای مختلفی ببره. نهایتاً اما بسیار دشوار خواهد بود جملاتی که به فتوای هسته‌ای معروف شدن رو تعیین کننده خط مشی برنامه اتمی ایران تاکنون و از اون مهمتر در آینده تصور کنیم. به ویژه اینکه به وضوح برداشت طیف وسیعی از نیروهای حکومتی از این فتوا هم حداکثر نوعی مصلحت سنجی سیاسی بوده. فتوایی که حتی اگر در زمان حیات آقای خامنه‌ای پابرجا باشه، تضمینی برای بقای اون در آینده وجود نداره.